جهان من یه بغض وا شده بود که توی صورت خودم ترکید. با من که خیلی وقت قهر خدا، تو سعی کن شاید صداتو شنید. جهان من یه بمب ساعتی بود غنی شده با اشک و خون جگر، پر از بلا و جنگ و قحطی و ظلم برای انقراض نسل بشر. کجا برم سیاهی دیده نشه که طوق بردگی کشیده نشه؟ کجا برم میون این همه گرگ گلوی بره‌ای دریده نشه؟ برای من که خسته از سفرم چه فرقی داره روز با شب سرد؟ سفیدی و سیاهی هم قسمن برادر شغال این سگ زرد. تا وقتی این DNA معیوب وحشی تر از وحشی ترم کرده، امکان نداره تیغ نشکافه، امکان نداره صلح برگرده.